به نام خدا، اینجا کانال رازه و من فراز هستم. خوشحال و خرسندم هستم از اینکه قراره باهات چند دقیقه همسفر باشم. برات اول آرزو میکنم هر کجا که هستی حالت خوب باشه، لبت خندون باشه و متمرکز باشی. امروز یه روز پر استرس که نه پر چالش هم که نمیتونم اسمشو بذارم. یکم شلوغ بود باسم، یکم شلوغ بود و یکم حس ناشکری اومد سراغم. این که مثلا این چه وضعشه، مثلا من اینقدر دارم زحمت میکشم، اینقدر دارم کار میکنم و چرا مثلا اینجوری باید بشه. حالا مثلا فکر میکنی چی شده بود؟ یه 2 موضوع غیر مترقبه که تو هر بیزینسی جزو کارهای روتین و اصلا عجیب غریب پیش پا افتاده است برای من پیش اومده بود. انقدر که همیشه همه چی رو رواله، بعضی موقع یه چیزی که مثلا یکم زاویه میگیره با هدف من به هم میریزم. بعد خب همون لحظه که واقعا کار سختیه بخوای بیای بشینی مثلا فکر کنی که او من چه آدم مثلا فلان، بعد بگذره ازش دیگه. حالا مثلا قبلا مثلا 2 روز 3 روز میگذشت و مچ خودمو میگرفتم، الان دیگه به ساعت رسیده، به زیر 2 ساعت رسیده و گفتم که معمولا من ضبط ویدیو رو میذارم برای بعد از ظهر. گفتم الان بهترین وقتشه فراز، بهترین وقتشه که بیا این کار رو انجام بدی و وظیفه داری به تمام اونایی که هر روز واسه شون فکر میکنی داری حرفای قشنگ میزنی اینا رو هم بگی. فقط این نیستش که بیا این پیام حافظ رو بخوای به گوششون برسونی و بگی همه چی گل و بلبله، همه چی قرار خوب پیش بره. نه، برای خود منم 1000 تا اتفاقهای ناجور پیش میاد و چقدر خوبه که با این قسمت از شخصیت من هم آشنا باشید و بدونید من هم دچار چالش میشم، من هم استرس بعضی موقع تمام وجودمو میگیره، من هم افکار منفی بهم حمله میکنه، زورشم خیلی زیاده و راهی نیست جز همراهی کردن باهاش و بازگو کردنش، بیان کردنش و به دست باد سپردنش، مثل کاری که الان کردم، با شما مطرحش کردم، رها شدم و همین. بریم سراغ پیام امروز. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی تمرکز کنی. خب اگر آماده ای ببینیم غزل امروز چی داره برامون. تو مگر بر لب آبی به هوس بنشینی، ورنه هر فتنه که بینی همه از خود بینی. به خدایی که توی بنده بگزیده او، که بر این چاکر دیرینه کسی نگزینی. گر امانت به سلامت ببرم باکی نیست، بیدلی سهل بود گر نبود بیدینی. ادب و شرم تو را خسرو مهرویان کرد، آفرین بر تو که شایسته 100 چندینی. عجب از لطف تو ای گل که نشستی با خار، ظاهرا مصلحت وقت در آن میبینی. صبر بر جور رقیب چه کنم گر نکنم، عاشقان را نبود چاره به جز مسکینی. باد صبحی به هوایت ز گلستان برخاست، که تو خوشتر ز گل و تازه تر از نسرینی. شیشه بازی سرشکم نگری از چپ و راست، گر بر این منظر بینش نفسی بنشینی. سخنی بیغرض از بنده مخلص بشنو، ای که منظور بزرگان حقیقت بینی. نازنینی چو تو پاکیزه دل و پاک نهاد، بهتران است که با مردم بد ننشینی. سیل این اشک روان صبر و دل حافظ برد، بلغت الطاقت و یا مقلح و عینی بینی. تو بدین نازکی و سرکشی ای شمع چگل،
لایق بندگی خواجه جلال الدینی. بریم ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره این غزل از حافظ شیرازی. غزل 484 حافظ یه غزلیه در قالب عاشقانه، انگار خطاب به معشوقشه، ولی خب یه نیم نگاهی هم، یه لبه تیزی هم به سمت شاه داره و یک نقدی به شاه هم وارده. در واقع پیام میگه که تو دل همه جا داری، محبوب دلهایی، اونم به خاطر اخلاق خوب و حسن ادبته که این اتفاق افتاده. میگه مراقب خودت باش، دل به هوا و هوس نده، دنیا زود گذره، چشمتو رو خیلی از چیزها نبند. خب خیلی میگه فکر تفریح و گذران زندگی با هوا و هوس نباش. میگه بعضی موقع مثل این که دوچار کم صبری میشی و هر از گاهی به خاطر این موضوع خلقت تنگ میشه، عصبی میشی. میگه همیشه به یاد داشته باش که با صبر و شکیبایی همه چیز ممکن میشه. پیام یکم حالت عرفانی هم داره، میگه که باید امانت دار باشی، امانت دار چیزی باشی که خداوند در روز ازل روی دوشتو نهاده، باید حفظش کنی، اون رسالتی که خودت میدونی داری. و توی این راه خب از این که قید هوای نفستو بزنی نترس، نه هراس، خداوند بسته‌ای ویژه واسط داره. خیلی از مواقع تو زندگیمون پیش میاد که میدونیم کار درست و کدومه که انجامش بدیم، ولی این هوای نفس، اون لذته، اون شیطنته، هممون تو وجودمون من که دارم یه قسمتی تو وجودم هست خب که مثلا به این میگه که این کاره رو که انجام بدی خب خیلی بیشتر بهت خوش میگذره. مثلا اگر این کار اشتباه، نمیدونم همه کارهای اشتباه از همه چی باحال‌تره. دیدی مثلا میخوای رژیم بگیری، تمام غذاهای خوشمزه مثلا چاق کننده است، مثلا میدونی اینم داستانش اینه. تمام اون کاری که مثلا لذت داره مثلا انگار گناه هم داره. خب باید جلوی هوای نفستو مثلا بگیری. میگه که نه ترس از این که موفق بشی جلوی ترستو بگیری، اون موقع فکر نکن که دیگه دنیا واسط جاذبه نداره، دیگه دنیا قشنگی واسط نداره، خدا برات چیزی بهتر در نظر گرفته. پیام ازت میخواد که در انتخاب دوست دقت کنی، با افراد ناباب و بدزاد هم نشینی نکن. چرا؟ یه موقعی به خودت میایی میبینی که چقدر از اون هدفی که داشتی دور شدی و مسببش فقط اون کسایی هستن که باهاشون هم نشینی میکنی. اینجوری نیستن که آدمای بدی باشن، هم مسیر نیستن، خیلی هستن همه آدمای خوبی هم، ولی هم فرکانس نیستن با هم دیگه. به این موضوع دقت کن. پس وقتی میگیم در انتخاب دوست دقت کن، منظوری نیستش که مثلا با آدم فلان فلان جور نری معاشرت نکنی، نه، هم فرکانس خودتو پیدا کن، کسی که با تو هم هدف باشه، خیلی بهت انرژی میده. و در نهایت امر این پیام میگه توی هر جایگاهی که باشی، تو هر مقام و مرتبه و رتبه که باشی، از پند و نصیحت افراد خیرخواه بی نیاز نیستی. پس گاردت برای شنیدن صحبت‌های دیگران باز باشه. در کارات دقیق و منضبط باش، نقاط ضعف خودتو بشناس و سعی کن بتونی برطرفش کنی. تمام. این بود پیام امروز، واضح، کامل و جامع. از خدا میخوام که تو زندگی هممون حضور داشته باشه و کمکمون کنه بتونیم با ترسامون روبرو بشیم. وقتی توی گذشته سرک میکشیم کین رنجشا علی‌رغمی که هست، ولی اذیتمون نکنه. ممنونم که تا اینجای پیام با من
همراه بودی. همیشه گفتم لایک ها و کامنتاتون به من انرژی میده و این 2 روز تعطیلی رو میخوام اختصاص بدم به خوندن کامنت ها و یکم با وقت بیشتری باهاتون همراهی کنم. سپاسگزار حضورتون هستم. به خدای مهربون میسپارمتون. پوینده باشین و پایدار.